بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسوله الحلیم و علی آله و اصحابه اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از خداوند توانا و بزرگ خواهان او هستم که خداوند همگان ما و شما را در پناه امن، در پناه حفظ و عصمتش نگهبان باشد و الله مهربان تمنیات و مقصودهای نیک ما و شما را حاصل گرداند. و از خدای مهربان خواهان او هستم که خداوند بیماری های ما را شفای کامل تید. گذشتگانی همه ما و شما را خداوند رحمت و مغفرت گرداند. الحال از یک سخن بسیار با حکمتی که جناب حضرت علی رضی الله عنه برای ما و شما گوشزد کردند که بسیار سخنی فارمی هست، بسیار یک سخنی بسیار برای گوش کننده راحت می بخشد که حضرت علی گفتند طوبی لمن کان عیشه کعیش الکلب ففیه 10 خصال. حضرت علی گفتند خوش به حال آن کسی که در زندگیش از 10 خصلتی که سگ دارد در زندگیش از این 10 خصلت سگ پیروی کند، یا همون 10 خصلتی که سگ دارد لایق و سزاوار است که مؤمنم این خصلت‌ها را داشته باشد. برادران عزیز و گرامی، اصلا خود سگ در بین حیوان‌ها بسیار فرق کننده است. این یک حیوانی هست که بسیار با وفا هست که در همه جا سگ وفادار میگن، حتی نامی سگش هم نمیگیرن، سگ نمیگن، میگن وفادار. میگن مورچل چی است؟ میگه وفادار، یعنی وفا دارد، حقیقتا وفا دارد. بسیار حیوانی زیرک است، بسیار حیوانی ذکی است، حقیقتا شب زنده دار است. صاحبش از دزد و از دشمن همیشه حفظ میکند. حتی شما در فیلم ها نگاه کنین، چنان سگ هایی دارن که حتی از مشکلاتی که همون صاحبش مبتلا می شود رفته آگاه میکند، خبر میکند. بعضی هاش حتی گویم هر چیزی را که در دستش میسپارم برده در فلانی رسان برده میرساند. خلاص سگ در بین حیوان ها فرق کننده است. برای همین حضرت علی رضی الله عنه گفت که باید هر یک مؤمن اگر همین 10 خصلت سگ داشته باشد، یعنی برای او بسیار خیری هست. مثل که حضرت حسن بصری یا امام سیوطی همین خیلی سخنهای با حکمتی دارند که هر کسی که اگر 5 خصلت کودک داشته باشد به درجه اولیا میرسد. حضرت علی هم گفتن مؤمن ها باید این 10 خصلت داشته باشند. میایم برادر عزیز که این خصلت های سگ چگونه خصلت باشد که ما هم باید که از این خصلت ها داشته باشیم. یکم فرمود که لیس له مقدار بین الخلق و هو حال المساکین. حضرت علی گفتن یکم سگ یگان امکانیت ندارد، یگان توانایی ندارد. ببینید
یگان چیز ندارد، مبلغ ندارد و این میگد حال آدمای مسکینند. مسکین ها هم میگد همین احوال دارند، یعنی امکانیت ندارند، توانایی ندارند، چیزی ندارند، یا برای خودشون یگان قدر و قیمت نمی تراشند. یکم خصلتش میگه همین است که حتی مسکین ها میگه از همین احوال برخوردارند و باید یک خصلت همین سگم همین خصلتش میگه باید در مؤمن باشد. دو گفتن دویم این که سگ خصلت دویمش همین است که فقیر است، یعنی برای او یگان از اشیا و مال دنیا چیزی نیست، که این میگد صفت آدمای تنها هست، یعنی آدمایی که خودشان تنها هستند و سگم همیشه در حالت یک گویم تنهایی هست، بیکس است. اینم میگد باید مؤمن انامین خصلت هم انامین صفت هم باید داشته باشد. سه گفتن لیس له مأوا معلوم و یعنی معناش من برای شما گفته گذارم. سیوم گفتن یگان جای معین ندارد، سگ یگان جای معین ندارد و برای خودش هرگاهی که اگر جای خواب انتخاب کند یا جای نشست میگه تمام زمین برای او گلیم است، همین روی خاک برای او قالین است. این میگه حضرت علی میگه این از همون آداب آدمای متوکل است. کسانی که توکل با خدا دارن میگه همین خصلت دارن، یعنی جای معینی ندارن، همیشه تکیه با خدا دارن، همه زمین برای اونها خانه است، همه جای زمین برای اونها جای نشست است، برای خود یعنی جای مخصوصی ندارن. برای میگه اینم یکی از خصلت‌های سگ هست که اینم خیرم دارد، این خصلت‌ها خوبی ها هم دارد. برای هر یک کدامی را من اکو برای شما روشن کردنم وقتای زیاد طلب میکنن. 4 میگه اکثری وقت سگ میگه گرسنه است، اکثری وقت گرسنه است و این میگه از آداب آدمان صالح است. برادرای عزیز ولی بینین گرسنگی حتی همین یکی از حکمت‌های ماه مبارک رمضان هم گرسنه ایستادن است که این هم دارای بسیار حکمت‌ها هست. سگ میگه اکثری وقت گرسنه است، یعنی در مؤمنم چگونه که پیامبر نازنین بینین که در حدیث ها میگذارد که بسیاری وقت در شکمشان حضرت سنگ میبستند، بسیاری وقت گوییم حتی گرسنه هم بودن. از این لحاظ یعنی گرسنگی هم این خیر داشته است، این هم خوبی داشته است. زیرا آدم دائم پر بودن، دائم سیر بودن هم انسان بسیار به اهمیت میکنه، انسان بسیار بی پروا میکنه، انسان بسیار تنبل میکنه. پنجم خصلت سگ این بوده است، میگه هرگاهی که اگر صاحبش او را ضرب میکند، صاحبش او را لط و قین میکند، هیچگاه میگه خانه صاحبش ترک نمیکند. آدابش بینین، هیچگاه خانه صاحبش ترک نمیسازد. خدا رحمت کنه حضرت مولوی جنونی را در کتابش میگفت که سگی که طعمه او استخوان است، به جان و دل محب خاندان است. نگاه کنید، میخوردگیش همو پسمانده صاحبشه، یک استخوانه، لیکن
محبت چبینه که به همون درگاه، به همون صاحبش، به همون خانواده چقدر زیاد است. اگر 100 بار راند صاحبی او، اگر 100 بار راند صاحبی او، نگرداند از آن پاسی نمک رو. اگر 100 بار که صاحبش اگر از در رانش میگد، هیچ وقت کرنمکی نمیکند. به قدر همون نان دادگی صاحبش میگد میرسد. زند گر زرد گردد با ادبتر، کی بوسد دست و در پایش نهد سر. این صاحبش هر چنده که میزنش ضربش میکند، با خودش در پیش همون پای صاحبش میپرتاید، دست و پای صاحبش میبوسد. بعدی زدنشم نه آید در خیالش بابی دیگر، رود حلقه زند گشته بران در. وقتی صاحبش گرسنش میماند میزندش، بین بازم همین میگه، هیچگاه میگه یگان خیال، یگان فکری دیگر نمیاد که من باید این مردک ترک سازم، من از این خانه باید برآمده رو. بلکه میگه نزد همون درد حلقه زده با خواب میکنه. نگردد دل خنک از راندن آن، روان از پسی او کرده افغان. میگه همیشه در پشت همون صاحبش با میرود، با فریاد میزند، همیشه با همون صاحبش حفظ میکند. و در اخیر حضرت مولوی میگد که چرا تو قدر نعمت ها ندانی، به قدر استخوان سگ ندانی. از این لحاظ یعنی دیگر خصلتش این بود است که هرگاهی که صاحبش اگر ضرب شم کی کند، اگر از خانه پیشم کی کند، میگد خانه صاحبش ترک نمیکنه. مقصد که هرگاهی که خدا بالات اذیتم آورد، دردم آورد، مشکلاتم آورد، هیچگاه باید رابطه را از الله نکنی. همیشه با پروردگارت دایم باز اخلاص تا، محبت تا، یقین تا زیاد کن. نگو که من اینقدر عبادت میکنم، اینقدر بندگی میکنم، با این چی درده، این چی سختی ای. یعنی هیچگاه درگاه الله را بازم مشکلات هم ترک نکن، هیچگاه. خصلت زیبای سگ دیگرش همین بود است. دیگر خصلتی که دارد، ششم خصلتش میگه این است که شب اگر خوابم کند، میگه بسیار خوابی کم میکند. بسیار یعنی گفتیم شب زنده داره. یعنی شبها دیدین که سگ، بسیار حیوان شب خوابه، لیکن سگ شب خواب نمیکنه. دیگه این هم باید که از خصلت‌های مؤمن باشد، یعنی مقصد شب زنده داری. دیگر خصلتی که دارد، هفتم خصلت چه گفتن اکثری وقت خاموشه. بسیاری وقت اگر بین سگ یگان حالتی نشود و یکی اگر مقصد نجکد، اکثری وقت وای خاموشه. میگه این هم مثال از نشانه آدمای، یعنی کسانی که از الله مهربان راضیان، بسیاری وقت میگه اونا سکوت هستن، بسیار یعنی خاموشی دارن. برای همین خاموشی هم یکی از خصلت‌های سگ است که اگر مؤمن هم داشته باشد، البته خوب است. ما در حدیث ها هم خواندیم که یا سخن نیکو گو یا اینکه خاموش باش. هر دوش مقصد پیامبرمان دعوتش بر همین است. دیگر خصلتش میگه این است که وقتی از خانه پیشش میکنی، مثال در حقی میگه صاحبش یعنی هیچ وقت جفا نمیکنه. باز اگر فریادش میکنه، با گوییم چخیلی که لبی گفته انسان با در خدمت حاضر میشود، بعد همون قدری که از خانه پیشش کرد، جفاش کرد، گرستش ماند، با فریادش میکنه، با دویده میگه و پیشی صاحبش میآید و هیچگاه هم از صاحبش گیله نمیکنه. دیگر خصلتش میگه این است که چیزی بر او اگر میتی نمیگد
این کم است، این سخت است، این چی است، مقصد بر او اهمیت نمیتید. هر چیزی که دادی وای از صاحبش راضی است. هیچگاه مقصد ناراضگی، ناراحتی یا بگیم یعنی کفران همو نعمت دادگی نمیکند. دیگر خصلتش برادران عزیز چی بوده است؟ این بوده است که بعد مردن میگه یگان مال از او میراث نمیماند. یعنی از او چیزی با گویم پس ماندهش میراث باقی نمیماند که این از امو خصلت آدمای زاهد است، از خصلت آدمای پرهیزکار است. این بود برادران عزیز و خواهران عزیز 10 خصلتی که سگ داشت و حضرت علی گفت که لایق سزاوار است که مؤمن ها هم باید این 10 خصلت داشته باشند. یعنی از این بعد ما سگ را هم به چشم ایتا خرد نگاه نکنیم. در بسیاری از مصرع‌های ایجادیات بزرگان ما سگ میگه سگ بر آن آدم شرف دارد. شیخ سعدی میگه که دل دوستان بیازارد. کسی اگر دل آزار باشد از اون میگه سگ بهتر است. چخیلی که میگه مسکین خر اگر چی بی‌تمیز است گر بار همه برد عزیز است. گاوان و خران بار بردار به آدمیان مردم آزار. این در دیگه مصرعاش گاو و خرم از آدمای دلازار شیخ سعدی بالا میدانند. یا خداوند در قرآن در سوره کهف آیت 18 میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و کلبهم باسط ذراعیه بالوسیط. از قصه اصحاب کهف است که وقتی که اونها داخل غار در آمدن این در همون نزد در آمد غار سگ میگه دستکاش هم تا گذاشت و همچو پاسبانی از این نفرها میکردگی همونجا خوابشان برد. برای حتی در قرآن هم خداوند از سگ اصحاب کهف هم نام بردگی است. یا خدا رحمت کند جناب صاحب تفسیر حسینی را، حسین واعظ کاشفی را، میگو پسر نوح با بدام بینشست خاندان نبوتش گم شد. سگ اصحاب کهف روز چند پی نیکان گرفت و مردم شد. یعنی این گونه شعربندی ها میکردن. الله همه شما را برادر عزیز در حفظ امانش نگه دارد و این خصلت هایی که بسیار خصلت های آدم های خوب و نیکی را حضرت علی حتی گفت با آدم های نیک خوب این خصلت ها موافقتی میکند. خدا از این خصلت های نیک خوب همه ما و شما را برخوردار گرداند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.